چگونه میتونین شادی خودتون رو در زندگی به حد اکثر برسونین؟ میدونی این چیه؟ این یه نقاشی نیست، بهش میگم ماندالا. یه اثر هنری که با استفاده از ماسه‌های رنگی درست میشه. در حقیقت این آیینیه که توسط راهبان بودایی تبت انجام میشه. ساخت اون با چنین طراحی زیبا و دقیقی فرایند طولانی و زمانبریه. به این صورت که گروهی از راهبان دور هم جمع میشن، شروع به ساختن ماندالا میکنن. ذره ذره با دقت، با احتیاط از انواع رنگ‌های شنی استفاده میکنن. اونا به عنوان هنرمند کار میکنن تا زیبایی طراحی پیچیده اون حفظ بشه. سخت کار میکنن چون این کار پرزحمتیه. همه جزئیاتی که در تصویر مشاهده میکنیم به طور دقیق و بدون اشتباه طراحی شدن و بعد از گذشت هفته‌ها بالاخره ماندالا تکمیل میشه. به نظرتون بعد از تکمیل این اثر هنری پرزحمت چی کار میکنن؟ اونا ماندالا رو نگه نمیدارن و اونو به نمایش هم نمیذارن. درست بعد از تکمیل شدن این شاهکار هنری اونا از بین میبرن. تمام سطوح شدید کار سخت و یه قطعه هنری دقیق از بین میره. این کار برای اینه که ما متوجه بشیم تو این دنیا هیچ چیز دائمی نیست. موفقیتی که با سخت‌کوشی فراوان بهش دست پیدا میکنین یا پولی که میخواین به دست بیارین و حتی آرامش و شادی که بعد از فدا کردن زمان و انرژی فراوان بهش میرسین، همه چیز در نهایت محو خواهد شد. وقتی این مفهوم رو درک کنین، زندگیتون شکوفا میشه و شادی بی نهایتی در درونتون شکل میگیره و در نهایت تنها چیزی که میدونین اینه که در لحظه زندگی کنین. اثبات دائمی این که همه چیز موقتی است.